بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با حقوق در اسلام در خدمتتان می باشم. در نشست گذشته در مورد حقوق خویشاوندان مسائلی به سم و حضور شما سروران گرامی رسانده شد. به اینجا رسیدیم تا اینکه در واقع در مورد حقوق به طور عموم و علی الخصوص در مورد رعایت کردن حقوق خویشاوندان به قرآن کریم، به آیات کریمه قرآن کریم و به فرامین نبوی علیه الصلاة والسلام هم اشاراتی داشته باشیم و به این آیات و این روایت های صحیح چه استدلال کنیم. در نهایت نشست گذشته به این آیه کریمه 83 سوره بقره مبحثمون خاتمه دادیم. الله ذوالجلال میفرمایند و اذ اخذنا میثاق بنی اسرائیل لا تعبدون الا الله و بالوالدین احسانا، و عهد و پیمان گرفتیم از بنی اسرائیل بر اینکه جز آفریدگار حق پرستش نکنید. رب العزه بعد از این که در مورد حقوق خودش فرامینی در این آیه و دیگر آیات کریمه قرآن کریم دارند و بندگان خودش به این توصیه می کند که ای بندگان من خالق شما هستم، من رازق شما هستم، من کسی هستم که شما را از نیستی و عدم به وجود آوردم، من اون کسی هستم که لایق پرستش و بندگی هستم. پس فقط و فقط من الله به عنوان آفریدگار خودتان پرستش کنید و برای من در واقع شریکی قائل نشوید. فقط و فقط من الله پرستش کنید و خدایان متعددی برای خودتان انتخاب نکنید. بعد از این الله ذوالجلال میفرمایند لا تعبدون الا الله و بالوالدین احسانا. الان الله ذوالجلال در این آیه کریمه قرآن کریم بعد از ذکر حق خودش که پرستش باری تعالی می باشد، اینجاست که بعد از اون حقوق یکی پس از دیگری به صورت سلسله مراتب عنوان می‌فرمایند. بعد از حق الله واحد عز وجل اینجاست که الله ذوالجلال می‌فرمایند و بالوالدین احسانا، و به پدر و مادرتان نیکی کنید. توجه بفرمایید، با توجه به این آیه کریمه قرآن کریم بعد از لا تعبدون الا الله اولین حقی که ذکر می شود و بالوالدین احسانا، یعنی این که پدر و مادرتان در رأس امور قرار دارند. به پدر و مادرتان نیکی کنید، اونها را بزرگ داشت کنید، مبادا از حق اونها که در رأس حقوق می باشد غفلت کنید. پس این آیه کریمه و دیگر آیات کریمه قرآن کریم این مطلب مهم برای ما میرسانند و اینجاست که نصیحت بنده به تک تک شما بینندگان عزیز و محترم این است که یک فرد مسلمان در هر سن و سالی که باشد، چنان که پدر و مادرش زندند، نسبت به اونها کودک می باشد. هر شخصی که در واقع پدر و مادرش زنده باشند، الان این شخص ممکن است خودش هم در سن بالایی باشد، 60 70 80 کمتر بیشتر، اگر یکی از والدین خودش پدر و مادرش زنده باشند، این فرد در هر سنی که باشد نسبت به این پدر و مادر همانند یک کودک خردسال می باشد و بایستی حق اونها چه ادا کند. اینجاست که الله ذوالجلال حق پدر و مادر بعد از حق خودش عنوان می‌فرمایند. حال ببینیم بعد از حق پدر و مادر چه حقی اینجا که
الله ذوالجلال در این آیه کریمه عنوان می‌فرمایند و بالوالدین احسانا و ذی القربی. این شاهد بر همین مباحث در واقع گذشته خودمان می باشد به همین مبحث. و ذی القربی یعنی بعد از نیکی کردن به پدر و مادر، نیکی به خویشاوندان. و اینجاست که عرض شد در نشست‌های گذشته بر این که یکی از حقوق مهم در اسلام حقوق خویشاوندان می باشد. با توجه به آیات کریمه قرآن کریم در این آیه مشاهده می‌فرمایید و ملاحظه می‌فرمایید که حق خویشاوندان، ذی القربی یعنی همان خویشاوندان، نزدیکان، حق خویشاوندان بلا فاصله در این آیه بعد از حق پدر و مادر عنوان شده است. این یک امر مهمی برای ما میرساند بر این که رعایت کردن حقوق خویشاوندان از یک جایگاه خاصی برخوردار می باشد. رعایت کردن حقوق خویشاوندان از یک مرتبه‌ای برخورداره. پس اینجاست که با توجه به این آیه کریمه حق خویشاوندان بعد از حق پدر و مادر عنوان می شود و پس از اون حقوق در واقع دیگران عنوان می شود. و ذی القربى بعد می فرماید والیتامى والمساکین الی آخر آیه. پس اما در واقع شاهد ما در مورد در واقع همین مبحث خودمان که همان خویشاوندان و باز هم در آیه 215 سوره بقره یسألونک ماذا ينفقون قل ما انفقتم من خیر فللوالدین والاقربین واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. باز هم يسألونك ماذا ينفقون قل ما انفقتم من خير فللوالدين والأقربين. باز هم در زمینه انفاق اینجاست که در باب انفاق، در باب در واقع یعنی اینکه نفقه کمک رسانی، در باب خیر و در واقع خیر و برکت و انفاق به دیگران در رأس امور باز هم چه انفاق بر پدر و مادر. این که یک شخص در وهله اول الزاماً شرعاً بر او واجب می باشد که بر پدر و مادرش انفاق کند، یعنی هزینه اونها پرداخت کند، نیازهای اونها در واقع پرداخت کند. پس از اون چقدر جالب قل ما انفقتم من خیر فللوالدین والاقربین. یعنی چه؟ یعنی این که چقدر زیباست، چقدر زیباست که پس از انفاق بر پدر و مادر در صورت توانایی به کمک خویشاوندان بشتابی. توجه فرمایید، این یکی از ممیزات و یکی از خصال و صفات خوب یک بنده مؤمن که در جانب در واقع انفاق بتواند چنان که توانایی مالی داشته باشد، این است که خویشاوندان مستحق خودش هم چه فراموش نکند. چرا که در جانب همان گونه که در روایت آمده است، در جانب انفاق کردن بر خویشاوندان اجر زیادی دارد، پاداش زیادی دارد. حتی در باب توجه بفرمایید در باب پرداخت زکات، چنان که یک شخص مسلمان، یک شخص در واقع مستطیعی باشد، توانایی مالی داشته باشد و خیری داشته باشد و از اصحاب و از کسانی می باشند که در واقع این که زکات اموال خودش بایستی پرداخت کند، اینجاست که توصیه اسلام چنین می باشد که در وهله اول از خویشاوندان فقیر خودت شروع کن. در صورتی که یکی از خویشاوندان خودت از جمله همون 8 صنفی که در قرآن کریم به عنوان مستحقین زکات عنوان شدند،
اگر از اون 8 صنف باشند مستحق زکات باشند، ابتدا اولویت با اینهاست که زکات اموال خودت به اینها پرداخت کنی. و در روایت چنین آمده است که در این صورت هم زکات مال خودت پرداخت کردی و به خاطر اینکه این زکات مال خودت به همان خویشاوندان فقیر خودت هم پرداخت کردی، اینجاست که در واقع به عنوان صدقه هم برای شما چه به شمار می رود. توجه بفرمایید، یعنی هم یک امر مهم زکات مالت به شمار می رود و پرداخت کردی و مورد دوم صدقه هم برای تو حساب می شود. پس اینجاست که این دین مبین اسلام بر این امر مهم چه تأکید می کند. اینجاست که الله ذوالجلال بعد از این که در باب انفاق بر پدر و مادر عنوان فرمود در این آیه کریمه، پس از اون انفاق بر خویشاوندان. و همچنین در آیه دیگری باز هم آمده است که واعبدوا الله ولا تشركوا به شیئا وبالوالدین احسانا وبذی القربى. و باز هم در این آیه کریمه در واقع چنین آمده است که در حق بعد از حق الله واحد عز وجل و رعایت کردن حقوق الله واحد عز وجل، حق پدر و مادر، و باز هم تأکید شده و بذی القربى و حقوق خویشاوندان رعایت شده، و این در آیه 36 سوره نساء. و باز هم در آیه دیگری آمده است که وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا اما يبلغن عندك الكبر احدهما او كلاهما فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. این آیه ادامه داره تا اینکه بعد از این آیه و بعد از در واقع حق پدر و مادر که در این آیه درج می شود، بعد از این که الله ذوالجلال حقوق پدر و مادر و رعایت کردن حقوق پدر و مادر توصیه می‌فرمایند، بعد می‌فرمایند و آت ذی القربى حقه. سبحان الله. پس از این که در واقع الله ذوالجلال توصیه می‌کند این بنده پدر و مادر داشته باش، در حق اونها نیکی کن، مبادا از حقوق اونها غافل باشی و برای در حق اونها بایستی دعاگو باشی، همیشه برای اونها دعا کن و الی آخره. بعد میفرمایند که و آت ذی القربى حقه، و آت ذی القربى حقه. و این در آیه در واقع 27 سوره اسراء، و آت ذی القربى حقه، یعنی چه؟ حقوق خویشاوندانت رعایت کن. پس این امر بسیار مهمی است، رعایت کردن حقوق خویشاوندان با توجه به این آیات کریمه قرآن کریم بعد از حق پدر و مادر عنوان شدند. یک امر بسیار مهمی است که در قرآن کریم در واقع به اون اشاره می‌فرمایند. پس مجموع این آیات کریمه قرآن کریم یک پیغام مهمی برای بشریت به طور عموم و علی الخصوص برای مؤمنان، برای پیروان محمد مصطفی علیه الصلاة و السلام، بر اینکه در جانب حقوق مبادا غفلت کنید و در جانب حقوق خویشاوندان خودتان کوتاهی نکنید. آیات کریمه قرآن کریم روشن است و چقدر در واقع واضح و روشن می باشند و به صورت شفاف الله ذوالجلال این آیات کریمه و این حقوق عنوان می فرمایند. این آیات کریمه و در واقع متذکر شدن به این حقوق به این صورت به این ترتیب، این از ممیزات دین مبین اسلامی باشد، از صفات و خصال خوب دین اسلامی می باشد. این زیبایی این دین می رساند بر این که پیروان خودش به زیبایی ها دعوت می کند. و چه زیبایی فراتر از این می تواند باشد که یک فرد مؤمن در وهله اول خودش اصلاح کند، در حق خودش خوب باشد
و سپس این خوبی ها و این زیبایی ها منعکس شود بر دیگران و اولاترین کسانی که از این زیبایی ها برخوردار باشند پدر و مادرند و پس از پدر و مادر به همان گونه که در این آیات آمده است چه کسانی می باشند؟ خویشاوندان. پس بینندگان عزیز و محترم، رعایت حقوق خویشاوندان در دین مبین اسلام از جایگاه مهمی برخوردار است و هر فردی اگر بخواهد، هر مؤمنی که بخواهد در زندگیش موفق شود، خوشبختی و رستگاری دو جهان داشته باشد، بداند که در رعایت کردن حقوق میسر می شود و الله ذوالجلال به لطف و کرمش این موارد، این در واقع آسانی و این یسر و سهولتی که در دین مبین اسلام قرار داده است در مورد این شخص هم تحقق می یابد. هر چقدر این انسان در جانب رعایت کردن حقوق تلاش کند، کوشش کند و اهمیت بدهد، اینجاست که موفقیت او هم مضاعف می شود، آرامش و طمأنینه بیشتری خواهد داشت و این یک امر بسیار در واقع عادی می باشد. الله ذوالجلال می فرمایند که الا بذکر الله تطمئن القلوب، همانا به یاد الله ذوالجلال قلبها آرامش می گیرند. حال رعایت کردن حقوق پدر و مادر یعنی این که چه؟ یعنی اینکه این بنده مؤمن به یاد الله می باشد و به خاطر رضایت و خوشنودی الله حق پدر و مادرش رعایت می کند. این مسلمان زمانی که حقوق خویشاوندان خودش رعایت می کند یعنی به یاد الله ذوالجلال می باشد، یعنی این که من مسلمان حقوق خویشاوندان خودم رعایت می کنم تا در نتیجه الله واحد عز و جل از من راضی شود، خوشنود شود. پس اینجاست که همان در واقع آیه در اینجا چه عملا تطبیق می شود. الا بذکر الله تطمئن القلوب. الله واحد عز و جل در نهایت این نشست دعا می کنم که به همگی ما عنایت بفرماید که بتوانیم حقوق پدر و مادرمان و حقوق خویشاوندان خودمان به نحو احسن رعایت کنیم تا در نتیجه خوشبختی و رستگاری دنیا و آخرت داشته باشیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.